بسم الله الرحمن الرحیم. مردم یازره اگر از نگاه تاریخی توخ کنی بسیار از قبل، بلکه بعضی گفته از زمان امام علی علیه السلام که این مردم در دستی از اونها در دستی مبارک علی علیه السلام بیعت کردن و مسلمان شدن و پیروکارهای حقیقی علی علیه السلام جور شد و دیگه تاریخ را انسان که توخ مونه. مردم اسمو یک واقعا مذهبی افراد بودن و هستن و کد دین خو کد عقیده خو بسیار اینا لگاو داره، کد مذهبی رسم و رواج های خو اینها بسیار لگاو داره. مو ایام فاطمیه رو میگنی جوان ها بر مشاهده یخی اینها ماتم مونه جان خل کسته لوج کده واقعا و سینه میزنن زنجیر میزنن و ای امو نشانگره امو سینه به سینه که مردم امده که مردم اسمو مذهبی و محب اهل بیت است او را نشان میده. از یک طرف، از دیگر طرف اگر توخ کنی در فرهنگ وبستر درباره کلمه سکولاریسم از لحاظ لغوی معنیشی که بیان کرده گفته که این طرف ده که زندگی و تمام امور زندگی، این تمام امور زندگی انسان ها باید از دین فاصله بگیره و تعلیمات دینی و از زندگی انسان ها باید فاصله بگیره و نادیده گرفته شونه و یعنی ملاحظات دینی طرفش توجه داده نشنه. این دمنی وبستر من فرهنگش امیتر معنای سکولاریسم را کده و گفته او ارزش ها و ویلیوز اخلاقی و طور طریقه زندگی اجتماعی فقط در چارچوب قانون دنیا و امو مسائل معیشت مردم یا اقتصاد مردم باید در نظر گرفته شونه و تا مردم مثلا دمزو آسایش خود رفاه خود بیرسه. یعنی معنیش است که دین را باید کنار بیلی از زندگی مردم. دین باید از زندگی مردم باید مثلا نادیده گرفته شونه. این دمنی وبستر یک مختصر معنیشی ما در خدمت شما گفتم، از بعد میتر بعضی از معناهای دیگه شم میگی و سکولاریسم را نقد مونیم که ایچی نقصانات هم داره. لذا اقتصاد و معیشت مردم را مد نظر گرفته، قوانین انسانی را مد نظر گرفته و عقل انسانی را مد نظر گرفته انسان ها باید زندگی کنه. دین دیگه کاربرد نداره، امو هر کس مور نماز روزه بخونه کفایت مونه. البته بعضی هم در سکولاریسم را از یک نگاه دیگه ساده الفاظ بعضی ادعا مونه که تعریف شیه که سکولاریسم یعنی ای که تمام را یک ملک به طور قانونی یکسان کسته حقوق داده شونه، تبعیض نباشه، دیسکریمینیشن کسته نباشه و هر کدام بیتن آزادانه و حقایق خوره ریشی عمل کنه و اینی رم تعریف کرده، در حال که دمنی یورپی مالک مو میگن یمی تعریف ساده رم که بعضی ها موگه اورم نقص کرده. در فرانس حجاب ممنوع شد و در بسیاری از یورپی مالک مو آهسته آهسته ایرم بیان مونی که خلاف همزی تیوری خو خلاف همزی اصول خو اینها بسیار ظلم ها هم در حق انسان ها کده. این از خاطر گفتم چون که در ابتدای از مطلب از ویدیو ما گفتم که مردم ازمو آزره هست، مردم آزره ازمو مذهبی است و از کدی اهل بیت یک قلبی که است لگاو داره و مو در طول تاریخ مشاهده مونی. لیکن یک عده از افراد هایی که تعدادش بسیار کم است اینها هی سعی داره که مردم ازمو از دین جدا شونه و مردم ازمو از علما جدا شونه، مردم ازمو از مذهب کسته جدا شونه، مردم ازمو از عقاید دینی خو کسته فاصله بگیره و بس یک ملا با یک دو دعا که اینا را درس بیده و یک کچی دعا بخانه و یک مسجدی که بوره بس دیگه کسی کار کس نگرده، سیاست کار نگرده، اجتماع کار نگرده، اینا در انتخابات دلش هر چیز خواستن آدمای خوب بیره، غلط آدم رو میره، غلط لیدر رو میره، دیگه شما کار نگرین، اینج دیگه مو کافی است. ایتر افرادها رو باید نمیخواستم که شما هوشیار باشین، شما توقین اینها سیکولار است، اینها مو بنیاد چی میه که مو شما را بدین کنه، مو شما را از دین که است جدا کنه، مو از تعلیمات دینی که است جدا کنه و ای امو چیزی هدفی از اینا هست. خب فکرشم واضح میشه که سکولاریسم وقتی ما تعریف شی ما میخوانیم سر طور که است کوشش مونه که مردم ازمو از دین جدا شنه و یک غیر مذهبی مردم باشه. لیکن اینا در خواب غفلت گرفتار هست. مردم ازمو از اول مذهبی بوده، مذهبی مونه انشالله، اهل بیتی بودن، اهل بیتی زندگی مونن انشالله. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.